تا حالا به این فکر کردی که چرا هیچ کدوم از سوالهای بزرگ زندگیت توی کتاب‌های درسی بهشون جواب داده نشده؟ حقیقت پنهان نیست. حقیقت دفن شده. آماده ای بفهمی لایه‌های زیرین این نمایش چیه؟ پس با من همراه باش. به آلفای درون خوش اومدی. راستش رو بخوای، دنیایی که ما توی زندگی میکنیم مثل یک کوه یخه که ما فقط نوک قله‌اش رو میبینیم و بقیهش زیر آب مخفی شده. از همون بدو تولد انگار یه پرده ضخیم جلوی چشامون کشیدن تا حقیقت‌های اوریان رو نبینیم و فقط اون چیزی رو باور کنیم که برامون چیده شده. این پنهانکاری اصلاً اتفاقی نیست و پشت هر سکوتی یه نقشه خیلی دقیق و حساب شده نشسته که نمیخواد آرامش ظاهری ما به هم بخوره. شاید اولین دلیلش این باشه که حقیقت مثل یه خورشید خیلی تابان و سوزانه که اگه یهو بهش خیره بشی چشمات رو برای همیشه کور میکنه. ذهن آدمیزاد ظرفیت محدودی داره و اگه تمام رازهای هستی رو یک باره بفهمه احتمالاً از شدت وحشت یا تعجب سیمکشی‌های مغزش کلاً از کار میفته. واسه همین یه سری قدرت‌های پنهان تصمیم گرفتن حقیقت رو قطره چکانی بهمون بدن تا یه وقت دیوونه نشیم و بتونیم به زندگی عادیمون ادامه بدیم. یه تئوری دیگه اینه که حقیقت کلید قدرته و خب هیچ پادشاهی دوست نداره کلید گاو صندوقش رو دست همه بده تا تقسیمش کنن. وقتی تو ندونی واقعا کی هستی و چه توانایی‌هایی داری، کنترل کردنت مثل یه بازی کودکانه راحت و بی دردسر میشه. برای اونایی که اون بالها نشستن، اونا حقیقت رو مخفی میکنن تا تو همیشه محتاج راهنمایی اونا باشی و هیچ وقت هوس نکنی که خودت فرمان روای زندگی و سرنوشت خودت بشی. اگه همه میدونستن که بعد از مرگ دقیقاً چه اتفاقی میفته یا دنیای موازی واقعاً وجود داره، دیگه کسی به قوانین فعلی این دنیا اهمیت نمیداد. نظم اجتماعی دقیقاً روی ستونهای عدم قطعیت بنا شده و اگه این ستونها بلرزن، کل سازه تمدن بشری در عرض چند ثانیه فرو میریزه. پنهان کردن حقیقت یه جورایی مثل نگه داشتن چسب زخم روی یک جراحت عمیقه که اگه کنده بشه خونریزی کل خیابون شهر رو برمیداره. گاهی اوقات حقیقت پنهان میشه چون درک کردنش نیاز به یه سطح از شعور داره که هنوز خیلی از آدما بهش نرسیدن و شاید هیچ وقت هم نرسن. مثل این میمونه که بخوای فرمول پیچیده فیزیک کوانتوم رو برای یه بچه 5 ساله توضیح بدی. اون بچه فقط گیج میشه و ممکنه آسیب ببینه. پس این رازها در لایه‌های عمیق‌تری از آگاهی دفن شدن تا فقط کسایی که واقعا دنبالش هستن و براش زحمت میکشن بتونن پیداش کنن. خب دوست من، اگه تا اینجای ویدیو برات مفید بوده، همین الان این ویدیو رو لایک کن تا بدونم که تنها نیستم و بریم سراغ لایه‌های ترسناکتر ماجرا. پشت پرده سیاست و تاریخ همیشه دست‌هایی هستن که دارن قصه ها رو اونجوری که دوست دارن بازنویسی میکنن تا رد و پای خودشون رو پاک کنن. خیلی از حقایق تاریخی عمدن دفن شدن چون اگه آشکار می شدن چهره خیلی از قهرمان‌های پوشالی سیاه می شد و بت‌هایی که پرستش می کردیم می شکستن. اونا می ترسن که اگه ما واقعیت رو بفهمیم دیگه هیچ احترامی برای مرزها، پرچم‌ها و ساختارهای فعلی قائل نباشیم و همه چی از کنترل خارج بشه. یه حقیقت ترسناک هم وجود داره. شاید ما اصلاً محصول یه آزمایش بزرگ هستیم و اونایی که ما رو ساختن نمیخوان بفهمیم که توی یه قفس شیشه‌ای هستیم. مثل موش‌های آزمایشگاهی که فکر میکنن توی یه هزار توی واقعی دارن میدوئن. ما هم فکر میکنیم این زندگی همه اون چیزیه که واقعاً داره و هست. اونا حقایق رو مخفی کردن تا ما به نقش خودمون به عنوان مصرف کننده و کارگر ادامه بدیم و هیچ وقت به فکر فرار از این سیستم نباشیم. یه سری از رازها هم به خاطر امنیت خودمون پنهان موندن. چون دونستن بعضی چیزا
مسئولیت‌های خیلی سنگینی میاره که شونه‌های نحیف ما تاب تحملشون رو نداره. تصور کن بفهمی یه فاجعه بزرگ در راهه و هیچ کاری هم از دستت بر نمیاد. اون وقت زندگی برات به شکنجه بی پایان تبدیل میشه که هر لحظهش مرگه. گاهی جهل واقعا نعمته و این پرده های پنهان در واقع سپری هستن که ما رو از فروپاشی روانی در برابر عظمت تاریک حقیقت محافظت میکنن. شاید حقیقت یه موجود زنده است که خودش تصمیم گرفته مخفی بشه تا فقط توسط آدم‌های لایق و خالص کشف بشه و دست نااهل نیفته، مثل یه الماس گرانبها که ته یه غار تاریک پنهان شده. حقیقت هم خودش رو پشت استعاره ها و نمادها پنهان کرده تا هر کسی نتونه ازش سوء استفاده کنه. اگه حقیقت به راحتی در دسترس بود، ارزشش رو از دست میداد و به یک کالای بی ارزش تبدیل میشد که هر کسی توی بازار جارش میزد. در دنیای مدرن امروز رسانه‌ها و شبکه‌های اجتماعی طوری طراحی شدن که ما رو با کوهی از اطلاعات زرد و بی اهمیت بمباران کنن تا وقت نکنیم به حقیقت فکر کنیم. این یه نوع پنهانکاری مدرنه، یعنی حقیقت رو لابلای میلیون‌ها دروغ و شایعه پنهان کردن تا پیدا کردنش مثل پیدا کردن یه سوزن در انبار کاه بشه. وقتی سرت گرم حواشی سلبریتی ها و دعواهای الکیه، دیگه یادت میره که اصلا باید دنبال چه رازهای بزرگتری در مورد ماهیت خودت بگردی. توی متون کهن و کتاب‌های ممنوعه همیشه نشانه‌هایی از حقایقی هست که کلیساها، دولت‌ها قرن‌ها سعی کردن با آتش زدن کتاب‌ها نابودشون کنن. اونا میدونستن که اگه بشر به پتانسیل واقعی خودش و ارتباطش با کائنات پی ببره، دیگه به هیچ واسطه‌ای برای رسیدن به حقیقت نیاز نداره. واسه همین هر کسی که خواست پرده رو کنار بزنه یا دیوانه خطاب شد یا در آتش تعصب سوخت تا بقیه عبرت بگیرن و سوال نپرسن. علم هم گاهی اوقات به جای روشنگری تبدیل به ابزاری برای پنهان کردن حقیقت میشه، چون فقط اون چیزی رو قبول میکنه که با ابزارهای ناقص فعلی قابل اندازه‌گیری باشه. چیزهایی که در قالب فرمول نمی‌گنجن به عنوان خرافات کنار گذاشته میشن، در حالی که ممکنه اونا کلیدی ترین بخشای واقعیت وجودی ما باشن. این چارچوب‌های سخت گیرانه ذهن ما را توی یک چارچوب محدود زندانی کردن و اجازه نمیدن فراتر از ماده و اتم رو به درستی لمس کنیم. اگه الان بهت بگم که زمان یه توهمه و گذشته و آینده همین الان دارن با هم اتفاق میافتن، احتمالاً فکر میکنی که دارم قصه علمی تخیلی تعریف میکنم. این یکی از اون حقایقیه که عمدن از حسای پنجگانه ما مخفی شده تا بتونیم توی این کالبد سه‌بعدی دووم بیاریم و گیج نشیم. ساختار بیولوژیکی ما جوری تنظیم شده که فقط بخشی از واقعیت رو فیلتر کنه و بهمون نشون بده. چون درک بی‌نهایت برای مغز ما غیر ممکنه. گاهی پنهانکاری از طرف خود ماست، چون ما به صورت ناخودآگاه از روبرو شدن با حقیقت فرار میکنیم، چون میترسیم تمام باورهامون خراب بشه. ما ترجیح میدیم توی یه دروغ شیرین زندگی کنیم تا اینکه با یه حقیقت تلخ و تکان دهنده مواجه بشیم که مجبورمون کنه کل زندگیمون رو تغییر بدیم. حقیقت مثل یه آینه بیرحمه که تمام زشتی‌ها و ضعف‌های ما رو نشون میده و خب کیه که واقعاً جرأت داشته باشه طولانی به اون آینه زل بزنه؟ در نهایت شاید کل این بازی بخشی از برنامه تکاملی باشه که ما رو به سمت بیداری تدریجی و کشف ذره ذره خودمون هدایت میکنه. هر رازی که فاش میشه پله‌ای میشه برای رسیدن به یه راز عمیق‌تر و این مسیر تا ابد ادامه داره تا ما هیچ وقت از جستجو دست نکشیم. حقیقت پنهان شده تا ما جوینده باقی بمونیم، چون در لذت جستجو و کشف رمز و راز هاست که روح انسان صیقل میخوره و بزرگ میشه. خب دوست من، حالا که فهمیدی چرا پرده کشیده شده، به نظرت ما واقعا دنبال کشف حقیقت هستیم
یا فقط یه دروغ شیرین رو ترجیح میدیم؟ نظرت رو برام بنویس و این ویدیو رو بفرست برای اون دوستت که واقعا نیاز به این آگاهی داره.